امروز میخوام یه خورده مروارید نشونتون بدم. این مرواریدی که میبینید مروارید گلسه، شون شیشه ایه، سایزشون 8 و رنگشون همینطور که میبینید یخی طوره. این مرواریدی که میبینید مروارید سنگیه، رنگ بندیش خیلی متنوع است که داخل سایت باید ببینید. کیفیت موندگاری رنگ و جنسش هم درجه 1. همونطور که میبینید براقه و یک مقدار از مرواریدهای پلاستیکی سنگین تره. این مرواریدا مروارید سنگیه، سایز 4. اینم رنگ بندیش خیلی متنوع است که داخل سایت میتونید ببینید. در آخر هم میرسیم به مرواریدهای پلاستیکی که همشون تو رنگ شیری موجوده. سایز بندیش هم از سایز 4 موجوده تا سایز 25. حالا میخوام جواب سوال پرتکرار شما رو بدم. کدوم یکی از اینا رو بخرم؟ باید ویژگی این مرواریدها رو در نظر بگیریم و با تناسب با کاری که میخواین انتخاب کنید بهترینش رو سفارش بدید.